مادر، منبع مهر، ای خداوندی که در دل مادر و فرزند نسبت به همدیگر مهر بی‌نظیر آفریده ای که ریشه آن در زمین و شاخه‌هایش سر به فلک کشیده است. خدای من، مرا توفیق شکر مادر را عطا فرما. خدایا، مرا از زمره نیکوکاران بر مادرانشان قرار ده. خدایا، مادر عزیزم را مورد عنایت خود قرار ده. به من مقصر توفیق ادای حق او را عطا کن. ای مهربان ترین مهربان ها، به من نسبت مادر چنان مهر عطا فرما که از محوری به تو مشغولم نکند. مهر مادر فرض است و زیباست، ولی مهر تو فریضه اول و هم زیباتر است. مادر زیباست، لیکن پروردگارا تو زیباتری. مهر او از مهر توست، لطف او بر من از لطف توست. خدایا، مرا یاری نما تا شکر نعمت مادرداری را بجای آورم. خطاها، گستاخی ها، بچگی ها کردم و حقش را به طور باید ادا نکردم. خطاهای مرا ببخش. خدایا، آنچنان که مرا در کودکی بزرگ کرد او را مورد رحمتت قرار ده. مرا در کودکی رحم و شفقت میکرد، برای او رحم و لطفت را ارزانی دار. گریه های گوش خراشم در نیمه شب او را ناراحت میکرد و خوابش را خللدار میکرد. آن گریه های من دل سرشار از مهرش را ریش میکرد، جگرش را خون میکرد، فکر او را به هر طرف میبرد. فرزندم بیمار باشد، گرسنه باشد یا از چیزی ترسیده باشد، پروردگارا، عاجزانه از تو میپرسم، به عدد تارهای موی سرش که در تربیه من سفید کرد به او رحمت و برکات خود را ارزانی دار. باران رحمت را به سر پربرکت او بریز. خدایا، به من شکر گفتن بر نعمت مادرداری را عطا نما. خدایا، هر قطره اشک خونینی که در راه تربیه من از چشمان باصفای او فرو ریخته بود، به آن آتش دوزخ را در حق او خاموش گردان. خدایا، طاقت دیدن اشک مادر یا دل سوزان و جگر ریش او را ندارم. خاطرش را آرام و آسوده گردان. خدایا، مرا مورد رضاگی مادر قرار ده، زیرا فرموده ای رضاگی تو در رضاگی اوست. خدایا، اگر مرا به خدمت مادر هدایت ننمایی از زیانکاران خواهم بود. خدایا، آنچنان که مرا در کودکی از چنگ و غبار شستشو میداد، تو نیز او را از خطا و گناهانش شستشو ده و وارد بهشت گردان. پروردگارا، زحمتهایش را در پرورش من شفیع او گردان و او را از آزار آتش دوزخ نگه دار. خدایا، او مرا نوازش میکرد، او را با رحمت و مهربانیت نوازش نما. خدایا، تو را به تمام نامهای زیبایت میپرسم که مرا و والدینم را در بهشت با بندگان نیکت سرجم نما. ای مهربان ترین مهربان ها.